داری روزانه برنج مصرف میکنی؟ صبر کن. میدونستی که میلیون ها نفر در دنیا هر روز چیزی میخورن که فکر میکنن برنجه ولی نیست؟ این یه توطئه نیست، این یه واقعیته که دولت ها سعی کردن مخفیش کنن. خبرنگاران تهدید شدن به خاطرش و شرکت های غذایی میلیاردها دلار برای ساکت کردنشون خرج کردن. امروز من همه چیز رو بهت میگم، از اینکه این برنج پلاستیکی دقیقاً چیه، کجا ساخته میشه، چطوری وارد سفره خانواده های ایرانی شده و اینکه چطور میتونی همین الان تشخیص بدی برنجی که تو خونتون دارین واقعیه یا خیر. پس از این ویدیو نرو، چون آخرش یه چیزی بهت میگم که ممکنه زندگیت رو نجات بده. سلام بزرگواران و درود خدمت خانواده کانال سلام فیلم. امیدوارم که در بهترین حالت باشین. قبل از این که شروع کنیم بذار یه چیزی بهت بگم. این ویدیو رو با تحقیق ساختم. هر چیزی که اینجا میگم منبع داره. گزارش های سازمان بهداشت جهانی، تحقیقات دانشگاهی و مصاحبه با متخصصین تغذیه. این ویدیو رو تا آخر ببین، چون اگه نصفه کنار بذاری ممکنه با یه سوء تفاهم بمونی که بدتر از ندونستنه. حالا بریم سراغ ماجرا. در سال 2011 یه خبرنگار چینی داشت توی بازار محلی ووهان چین قدم میزد که یه چیزی توجهش رو جلب کرد. برنجی که کنار خیابون داشتن میفروختن عجیب بود، خیلی براق، خیلی یک دست، خیلی کامل. اون برنج رو خرید، برد خونه، پخت. وقتی برنج پخته شد یه چیزی عوض شده بود. بافتش غلط بود، بوش غلط بود و وقتی خورد مزهش غلط بود. اون برنج رو برد آزمایشگاه. نتیجه آزمایش بخشی از اون برنج از پلاستیک ساخته شده بود. خبر که پخش شد دنیا منفجر شد. رسانه های بزرگ از CNN تا BBC این خبر رو پوشش دادن. دولت چین اول انکار کرد، بعد سکوت کرد و بعد گفت داره بررسی میکنه. ولی ماجرا اینجا تموم نشد، این تازه شروع بود. خب بذار دقیق توضیح بدم. برنج پلاستیکی به دو شکل وجود داره. نوع اول برنج تقلبی کامل. این نوع از ترکیب نشاسته سیب زمینی، نشاسته ذرت و رزین پلاستیکی ساخته میشه. این مواد رو با هم مخلوط میکنن و داخل دستگاهی میریزن که لوله پلاستیکی میسازه و از اون طرف دونه های برنج مانند در میاد. شکلش عین برنج واقعیه، وزنش شبیهشه، حتی وقتی میپزیش ظاهرش تقریبا یکیه، اما داخلش پلاستیکیه. نوع دوم برنج ترکیبی. اینجاست که ماجرا ترسناکتر میشه. توی این روش برنج واقعی رو با دونه های پلاستیکی مخلوط میکنن. معمولا نسبت 10 تا 30% پلاستیک به برنج واقعی اضافه میکنن. چرا این روش خطرناکتره؟ چون تشخیصش سخت‌تره. حتی چشم تیزبین هم نمیتونه راحت بفهمه. حالا سوال مهم اینه که چرا کسی این کار رو میکنه؟ جواب ساده است: پول. برنج واقعی 1 کیلو هزینه تولیدش بالاست. برنج پلاستیکی رو میشه با 1/5 هزینه ساخت و با قیمت برنج واقعی فروخت. بیشتر گزارش ها از کجا اومده؟ چین، ویتنام، اندونزی و نیجریه. حالا سوال مهمتر، آیا این برنج به ایران هم رسیده؟ بذار صادقانه بگم، هیچ گزارش رسمی تایید شده ای از کشف برنج پلاستیکی در ایران وجود نداره. سازمان غذا و داروی ایران تا الان چنین موردی رو رسما اعلام نکرده، ولی ایران یکی از بزرگترین وارد کننده های برنج از کشورهای آسیایی، مخصوصا هند، پاکستان و تایلنده و در بعضی از همین کشورها موارد تقلب غذایی گزارش شده. ضمناً در بازار ایران برنج‌هایی فروخته میشه که قیمتشون به طرز مشکوکی پایینه. برنجی که ادعا میکنه هندی یا پاکستانیه ولی قیمتش نصف قیمت معمولیه. این لزوما یعنی پلاستیکیه؟ نه، ولی باید محتاط بود. حالا بذار بگم این برنج اگه بخوریش چی میشه. خوردن پلاستیک برای بدن انسان چند تا اثر جدی داره. اثر کوتاه مدت: 3 برابر برنج واقعی برای معده سنگین تره. هضمش برای بدن عملاً غیر ممکنه. میتونه باعث درد شدید معده، یبوست و در مورد شدید انسداد روده بشه. اثر بلند مدت: پلاستیک های مورد استفاده معمولاً حاوی BPA و فتالات هستند. این مواد اختلال کننده هورمونی هستند
هستند، یعنی سیستم هورمونی بدنت رو به هم میریزن. مطالعات نشون داده این مواد با سرطان، ناباروری و اختلالات رشد در کودکان مرتبطن. خطر مخصوص کودکان: بدن کودکان کوچکتر و آسیب پذیرتره. همون مقداری که برای یه بزرگسال فقط ناراحتی معده ایجاد میکنه، برای کودک میتونه خطرناک باشه. خب حالا مهمترین بخش ویدیو: چطور بفهمیم برنجی که داریم واقعیه یا نه؟ چند تا روش بهت میگم که همین الان میتونی امتحان کنی. روش اول: آزمایش آب. یه مشت برنج خام بریز توی یه لیوان آب سرد. برنج واقعی ته‌نشین میشه. برنج پلاستیکی روی آب میمونه یا خیلی آروم ته‌نشین میشه. روش دوم: آزمایش آتش. یه دونه برنج خام رو با فندک آتش بزن. برنج واقعی کمی دود میده و بوی سوختنی طبیعی داره. برنج پلاستیکی بوی پلاستیک سوخته میده. آب میشه و کش میاد. روش سوم: آزمایش پخت. برنج پلاستیکی بعد از پخت یه لایه صاف و براق روش ایجاد میشه. برنج واقعی این لایه رو نداره. روش بعدی: آزمایش یود. چند قطره محلول یود که توی داروخانه هست رو روی برنج پخته بریز. برنج واقعی آبی بنفش میشه. برنج پلاستیکی رنگش عوض نمیشه. حالا چطوری از خودمون محافظت کنیم؟ حالا که میدونی چطوری تشخیص بدی، بذار چند تا نکته برای خرید بگم. اول از برندهای معتبر و شناخته شده بخر. برنج‌هایی که قیمتشون خیلی پایینه و برندشون ناشناسه رو بذار کنار. دوم، بسته‌بندی رو بررسی کن. برنج اصل معمولاً تاریخ برداشت و منشأ دقیق داره. سوم، بافت برنج خام رو لمس کن. برنج واقعی کمی زبره و ناهمواره. برنج پلاستیکی خیلی صاف و براقه. چهارم، از فروشگاه‌های معتبر بخر و از خرید برنج فله‌ای با قیمت‌های مشکوک اجتناب کن. ما در دنیای زندگی می‌کنیم که حتی به غذای روی سفرمون هم نمیتونیم 100% اعتماد کنیم. این ترسناکه میدونم، ولی دونستن بهتر از ندونستنه. الان که این ویدیو رو دیدی یه کار ازت میخوام، نه برای من، برای خودت و خانوادت. برو خونه، برنجتون رو بردار، یکی از اون تست هایی که گفتم رو انجام بده. شاید فقط چند دقیقه وقتت رو بگیره، ولی میتونه یه فرق بزرگ ایجاد کنه. بعدش برگرد همینجا و نتیجه رو توی کامنت بنویس. بذار بقیه هم بدونن چی دیدی. اگه این ویدیو برات مفید بود، برای خانوادت بفرست، برای دوستات، برای هر کسی که برات مهمه، چون بعضی وقتا یه ویدیو میتونه جلوی یه اتفاق بد رو بگیره. ما خیلی وقتها چیزای کوچیک رو جدی نمیگیریم، فکر میکنیم برای ما پیش نمیاد، ولی واقعیت اینه که دقیقاً از همین جاها شروع میشه. یادت باشه، گاهی نجات یه زندگی فقط به یه توجه کوچیک بستگی داره. و اگه به این نوع ویدیوها علاقه داری و دوست داری اطلاعات جدیدی بهت اضافه بشه، حتما کانال سلام فیلم رو سابسکرایب کن، چون هر بار با یک ویدیوی جدید، جذاب و آموزنده در خدمت شما بزرگواران هستیم. و یکی از ویدیوهای بعدی هم که بهت پیشنهاد میشه رو تماشا کن.